یاران شورشگر، حامیان قیام، شخصیت‌ها و دوستان عزیز آلمانی، ایرانیان به پا خواسته که با تظاهرات بزرگ و پرشکوه خود در برلین گرد همایی ایران آزاد در آلمان را برپا کرده اید. قبل از هر چیز میخواهم بپرسم چه کرده اید که جیغ و داد آخوندها علیه مقاومت را به آسمان رسانده اید؟ آنچه اتفاق افتاده در این خلاصه می شود که در دریای رنج و خون مردم ایران دکل سرنگونی پدیدار شده و رژیم به لرزه افتاده است. حتما تازه ترین تحول را همه شما می دونید. پیرو شکایت های شورای ملی مقاومت و برخی شخصیت های سیاسی بین المللی، دادگاه استیناف بروکسل دیروز دولت بلژیک رو از فرستادن دیپلمات تروریست بمبگذار به ایران منع کرد و آن را منوط به یک بررسی محتوایی ساخت. ما برای این کار خواهان فرصت بودیم و اینکه دیپلمات تروریست نتواند غافلگیرانه منتقل شود. قرار است دادگاه چهارشنبه آینده درخواست شاکیان برای ممانعت از آزادی اسدی رو به لحاظ محتوایی بررسی کنه. این نتیجه شکایت ما بلافاصله بعد از تصویب معاهده شرم‌آوری که پارلمانترهای بلژیکی گفتند این یک روز سیاه بود. گفتند این دیوانگی است و نمیتوانیم کلمه مناسبی برای اون پیدا کنیم. و این رو هم گفتند که به بسیاری از ایرانیانی که به این مبارزه پیوستند افتخار میکنیم. من هم گفتم و تکرار میکنم که دلخوش کردن به آزادی یک گروگان بیگناه بلژیکی در ایران یک گام به جلو و 100 گام به عقب است، چون در آینده دیگر کسی امنیت نخواهد داشت و هر شهروند اروپایی و آمریکایی در ایران آخوندها یک گروگان بالقوه است. آیا این یک معامله با شیطان، اون هم بر ضد امنیت شهروندان اروپا و آمریکا و مردم و مقاومت ایران نیست؟ راستی سیاست درست و مؤثر در برابر فاشیسم دینی حاکم بر ایران و گشتاپوی اون چیست؟ پاسخ درست و مؤثر به فاشیسم دینی یک کلمه است و آن قاطعیت است و نه سر فرود آوردن. وقتی که رژیم به باجخواهی و شانتاژ دست میزنه، دولت‌های اروپایی باید پیگرد قضایی و محاکمه رئیسی رو به جرم جنایت علیه بشریت و نسل کشی روی میز بگذارند. باید سفارت‌های رژیم رو ببندند. باید اون رو به طور کامل تحریم و بایکوت کنند تا مجبور شود گروگان رو آزاد کند. اشرفی‌ها در سال 1388 با ایستادگی و قاطعیت مالکی نخست وزیر دست نشانده خامنه‌ای در عراق رو وادار کردند گروگان‌های ما رو آزاد کنه. اونها 72 روز اعتصاب غذا کردند که 7 روز اون اعتصاب خشک بود. در اون زمان اشرفی‌ها و شما اشرف نشان‌ها در اغلب کشورها در اعتصاب غذا بودین. از اون طرف در ادامه سیاست شانتاژ می‌بینید که وزارت خارجه آخوندها با یک تقلید ناشیانه و مسخره 61 شخصیت برجسته آمریکایی رو به خاطر حمایت از مجاهدین تحریم کرده که البته نشان افتخار و سربلندی است. بسیاری از اونها در گرد همایی پاریس و از هدفهای بمبگذاری بودند. لیست‌گذاری اونها
دلیل مضاعف دیگه‌ایه که چرا دولت بلژیک نباید دیپلمات بمبگذار را در نقض قطعنامه 1373 شورای امنیت ملل متحد به رژیم کادو بدهد. 8 حقوقدان برجسته بین المللی اعلام کردند چنین چیزی شکست تلاش‌های اروپا برای مبارزه با تروریسم است و نباید گذاشت که آخوندها اجرای عدالت را در اروپا به سخره بگیرند. ادعا میشه که با ضرورت‌های امنیت ملی مواجهند، اما به دست خودشون امنیت مردم اروپا رو زیر پای بانی تروریسم دولتی سر میبرند. 9 شخصیت برجسته آمریکایی نوشتند این معاهده به رژیم ایران امکان میدهد که مرکز فرماندهی اروپایی تروریسم خودشون رو در بلژیک بنا کنند. آقایان، نگذارید چنین شود. بگذارید بروکسل همچنان مرکز اتحادیه اروپا باشد و نه ستاد تروریسم آخوندها در اروپا. آخوندها تا به حال دست کم 150 دیپلمات، خبرنگار، بازرگان یا ایرانیان دارای تابعیت دوگانه رو در ایران دستگیر کرده و در لبنان 104 نفر اتباع کشورهای غربی رو به گروگان گرفتند. اما شما این بار جهانی را برانگیختید. در 18 کشور دست به اعتراض و تجمع و تظاهرات زدید و در 5 کشور تحصن کردید، از جمله در برلین. شما نشان دادید که مقاومت خروشانی هست که صدا و نماینده و نگاهبان حق ایران و ایرانی است. بنابراین به دولت‌های اروپایی باز هم میگوییم مار در آستینتان پرورش ندهید. رئیس سابق سازمان اطلاعات آلمان فاش کرد که اروپایی‌ها می‌دانستند رژیم آخوندی پشت چند عمل تروریستی در دوره بعد از امضای برجام بوده است، اما سکوت کردند، زیرا نمی‌خواستند به برجام ضربه بزنند، البته به خیال خودشون. خب آقایان، شما برجام را از دست دادید و به جایش هم تروریسم آخوندها را به دست آوردید، هم نزدیک شدن اونها رو به بمب اتمی. راستی تا کی می‌خواهید بارکش غول تروریسم و بنیادگرایی باشید؟ این چه سیاستی است که قربانیان آن اتباع غربی در ایرانند؟ البته قربانی اصلی همیشه مردم و مقاومت ایران بوده و هستند. همینجا از هموطنان عزیزم اجازه می‌خواهم برای نخستین بار درباره توطئه‌هایی که رژیم علیه من به اجرا گذاشته و خواهد گذاشت و رجزخوانی‌هاش چند جمله‌ای حرف دل خودم رو بازگو کنم. از اون روزی که در دوران شاه به دنیای مبارزه قدم گذاشتم، برای فدا کردن جان ناچیزم در مسیر آزادی آماده و حاضر بودم. چند سال بعد وقتی خمینی دختران و پسران 16-17 ساله رو که بعضاً تحت مسئولیت من بودن تیرباران و پرپر می کرد، دلم برای اونها پر می کشید و همه وجودم رو این آرزو پر می کرد که ای کاش به جای اونها بودم. این احساس و اشتیاق صدها بار در من تکرار شد. اون وقت که خبر تیرباران خواهرانم رو در زندانهای گوهردشت یا اوین یا زندانهای سراسر ایران یا در بحبوحه قتل عام میشنیدم که همیشه به اونها قبطه میخوردم و قبطه میخورم. این البته احساس مشترک هر مجاهدی است، اون هم وقتی که بهترین ها از کنارش پر میکشند. سالهاست آخوندها هر بار
طرح و نقشه‌ای برای از بین بردن من در پیش میگیرن و هر بار یک جایی، یک بار در پاریس، در آلمان، در ویلپند، در آلبانی و موارد اعلام شده و اعلام نشده دیگه. بنابراین به آمران این طرح‌ها که خامنه‌ای و همدستان اون هستند میگویم از کلان اعدام‌های دهه 60 و قتل عام 67 تا قتل عام در اشرف و لیبرتی دیدید و تجربه کردید که کشتن و از بین بردن مجاهدین بی اثر است. این نسل آمده است که همه چیز خود را برای آزادی مردمش فدا کند. من هم یکی از آنها هستم. کاش میشد با فدای جان من کشتن دیگر هموطنانم در ایران را متوقف کرد. اما هیهات که ضحاک خوناشام سیری ناپذیر است. عهد من با مردم ایران و تعهد من به مسعود سرنگونی رژیم ضد بشری آخوندی است تا آخرین نفس و تا آخرین قطره خون. بنابراین به ولی فقیه ارتجاع میگویم اگر فکر میکند با این توطئه ها میتواند ما را متوقف کند، سخت در اشتباه است. ما شعله نبرد را بالا و بالاتر میبریم. کلام آخر را هم به خلق قهرمان باید گفت. من چه در پای تو ریزم که پسند تو بود، جان و سر را نتوان گفت که مقداری است. من دیروز پیام‌های صوتی و تصویری بیش از 5000 تن از کانون‌های شورشی در مؤسسان پنجم رو دیدم که اعلام آمادگی می‌کردند و در مورد سرنگونی این رژیم می‌گفتند که می‌توان و باید این رژیم را سرنگون کرد. امیدوارم که در اولین فرصت بتوان نوار اون رو منتشر کرد. حالا اوضاع به نقطه‌ای رسیده که نه رئیسی جلاد و نه بمب اتمی دیگر اثر ندارد. ترفند شیخ برای احضار ارواح شاهان ساقط شده هم دردی دوا نمی کند. ارتجاع آخوندی در لبه همان گوری است که ارتجاع سلطنتی در آن افتاد. بله، ایران آزاد می شود و چنان که مسعود گفته است هیچ قدرتی در جهان نمی تواند مانع قیام و پیروزی مردم ایران شود. پیروز باشید.